بارتو. با شدت گرفتن نبردها در چندین ولایت کشور، مرکزهای برخی از این ولایتها سخت زیر فشار آمدند. مانند شهر فرا که چندین بار بر لب پردگاه سقوط قرار گرفت. شهرهای بسیار هستند که با خطر همسان روبروستند. از این میان اوضاع امنیتی کندوز، میمنه، فیض‌آباد، غزنی، ترینکوت و پلخمری بیشترین نگرانی‌ها را به بار آوردند. چنان که باشندگان کندوز میگویند که شاهراه کندوز بغلان بسته شده است. نن موږ هم د دې شاهدانو چې د کندوز او بغلان لویه لاره د وسلوالو طالبان له خوا تړل شوې ده او دغه مسافرین په ډېرو لویو ستونزو کې دي. حکومت نه مو هیله ده چې د لویو لارو په امنیت کې کوټلي ګامونه پورته کړي. کندوز طالبان مسلح خیلی حضور دارند، ناگهان هر وقت و ناوقت چک پوینت ها را ایجاد میکنند و موترهای مردم استاد میکنند، ترور و غیر موضوعات دیگر، و حکومت فعلا در این راست هیچ توجهی جدی نداره و ما شهروندان کندوز از حکومت محلی و مرکزی خواهان هستیم که در این راست توجهی جدی بکنند. سه‌شنبه شب دو ولسوالی همجوار شهر غزنی گواه حمله های طالبان بودند، زنخان و جغتو. به گفته یکی از اعضای شورای ولایتی غزنی، 13 تن از نیروهای امنیتی به ویژه پلیس در ولسوالی زنخان جان باختند. در جغتو نیز جان باختن 9 پلیس و زخمی شدن 25 پلیس دیگر گزارش شده است. وزارت دفاع میپذیرد که فشارهای طالبان بر این شهرها افزایش یافتند. چندین شهری که شما گفتین زیر فشار است، بله. اما به یاد داشته باشین که شهرها مسئولند. وزارت دفاع می افزاید که در این حمله ها هراس افغانان خارجی با طالبان هم دست بودند.